مسئله 1.15 این مسئله میگه یک میله‌ای یا یک پانچی نیروی پی مساوی 50 کیلونیوتنی رو داره وارد میکنه و قرار هست که این واشر رو، این ورق نازک این پایین رو سوراخ بکنه. میگه که اگر این قطر این پانچ باشه 20 میلیمتر و ضخامت این واشر هم باشه 5 میلیمتر، تنش برشی متوسط رو توی این واشر پیدا کنید. خب بایستی ببینیم این سطحی که بریده میشه چه اندازه‌ای هست. اگر من 3 بعدی بکشمش این ورق رو، ما ورقی رو خواهیم داشت که قراره از توش یک دایره استخراج بشه که این دایره یک ضخامتی هم داره دیگه. ضخامت دایره با ضخامت ورق برابره. یعنی من مساحتی که بریده میشه رو اینجا قرمز رنگش بکنم. این مساحت بریده شده مساحت اینجا هست. این مساحت من بایستی بیام از رابطه تاو تنش برشی برابر با نیرو به سطح مقطع استفاده بکنم و سطح مقطع بریده شده رو بگذارم. خب نیرو چقدر هست؟ نیرو هست 50 کیلونیوتن، یعنی 50 نیوتن. مساحت میشه چی؟ مساحت قرمز رنگ میشه محیط دایره ضرب در ضخامت مساحت این استوانه‌ای که مولکول ها بریده میشن. خب 50 کیلونیوتن تقسیم بر مساحت محیط این دایره میشه چی؟ میشه پی ضرب در قطر. قطر رو داده 20 میلیمتر. پی ضرب در 20 میلیمتر. ضخامت هم داده 5 میلیمتر ضرب در 5. یه 10 به توان منهای 6 هم میذارم به خاطر اینکه 2 تا 5 میلیمتر دارم و میخوام اینها رو به متر تبدیلش بکنم. خب این مقدار رو حساب بکنم. 50 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر پی 114 ضرب در 20 ضرب در 5 ضرب در 1 ای منهای 6 یا ضرب در 10 به توان منهای 6 پرانتز بسته. جواب می شود تنش برشی متوسط 159.2 مگا پاسکال. این تنش برشی میانگین روی این سطح بریده شده است.